امشب در 24 رد طرح پیشنهادی حماس برای آتش‌بس در غزه توسط بنیامین نتانیاهو. حماس آزادی گروگانها و زندانیان و خروج نیروهای اسرائیل رو پیشنهاد کرده بود. نتانیاهو اما گفته راه آزادی گروگانها از ادامه حملات میگذره. فشار بر دولت بایدن درباره ناکافی بودن پاسخ آمریکا به نیروهای نیابتی ایران. سناتور ریک اسکات به ایران اینترنشنال گفته تا وقتی منابع مالی تهران ازش گرفته نشه هیچ چیز تغییر نمیکنه. صرف 1/3 سهم آبریز دریاچه ارومیه برای کشت یونجه. و شکست نیکی هیلی در نوادا با وجود غیبت دونالد ترامپ، این نامزد جمهوری‌خواه کارزار تبلیغاتی در ایالت نوادا برگزار نکرده بود. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. برنامه رو با یک خبری فوری شروع می‌کنیم. دقایق پیش به گزارش بعضی رسانه‌ها از جمله الجزیره و العربیه در حمله پهپادی به خودروی شبه نظامیان در شرق بغداد، مسئول گروه شبه نظامی حزب الله عراق، مسئول حملات این گروه در سوریه و 3 نفر از همراهان اون کشته شدن. این خبری است که همین لحظاتی پیش آمده. رسانه‌های محلی عراق بیشتر هم از شنیده شدن صدای دست کم 2 انفجار در بغداد خبر داده بودند. حالا العربیه به نقل از یک منبع امنیتی نوشته که در حمله پهپادی به خودروی شبه نظامیان در شرق بغداد، مسئول گروه شبه نظامی حزب الله عراق همونطور که گفتم و مسئول حمله در سوریه و 3 نفر از همراهانش کشته شدند. رویترز هم به نقل از 2 منبع امنیتی نوشته که فرمانده کتایب حزب الله در حمله پهپادی به خودروش در بغداد کشته شده. این خبر همین لحظات پیش توسط رسانه‌های محلی و عربی منتشر شده. داریم اون رو دنبال می‌کنیم. به محضی که جزئیات بیشتری بیاد حتما شما رو هم در جریان می‌ذاریم. اما بریم سراغ خبر اول برنامه. نخست وزیر اسرائیل ساعتی پیش طرح پیشنهادی حماس برای آتش‌بس در غزه را رد کرد. بنیامین نتانیاهو در یک نشست خبری گفت به وزیر خارجه آمریکا گفته که از نظر او توقف عملیات نظامی در غزه زمینه‌ساز حمله خونین دیگری از سوی این گروه علیه شهروندان اسرائیل خواهد بود و به همین دلیل اسرائیل تا نابودی کامل حماس و نه نیم یا بخشی از اون به حملات نظامی ادامه میده. نتانیاهو که تحت فشار شدیدی از سوی خانواده گروگان هاست گفته تمام اقدامات دولتش در راستای آزادی گروگان هاست و راه رهایی اونها ادامه حملات. کنفرانس خبری نتانیاهو همزمان با رایزنی آنتونی بلینکن با محمود عباس رئیس تشکیلات خودگردان فلسطینی در کرانه باختری برگزار شد. پیشتر هم رویترز گزارش داد که حماس یک طرح آتش‌بس 4.5 ماهه پیشنهاد کرده که شامل 3 مرحله است و هر مرحله 45 روز طول می‌کشه. آزادی گام به گام گروگان‌ها در قبال آزادی زندانیان فلسطینی، تبادل اجساد کشته شدگان، افزایش امدادرسانی به غزه و خروج کامل نیروهای اسرائیلی و همینطور توقف کامل جنگ از مفاد این طرح پیشنهادی حماسه. ادامه فشار نظامی شرط اصلی بازگشت گروگان هاست. تسلیم شدن به خواسته های عجیب و غریب حماس نه تنها منجر به آزادی گروگان ها نمیشه، بلکه فقط برای یک قتل عام دیگه زمینه سازی میکنه و فاجعه بزرگی رو برای اسرائیل رقم میزنه. همکارانم بابک اسحاقی از تل‌آویو و مرزی حسینی از وزارت خارجه با ما هستن. با بابک شروع میکنم. بابک، این واکنش بنیامین نتانیاهو آیا رد کامل این طرح یا این بخشی از یک چانه‌زنی میتونه باشه؟ مصاحبه مطبوعاتی امروز نتانیاهو فرداد تعیین شده نبود و ناگهانی بود و به طور ناگهانی برای ما خبرنگارها پیام اومد که مصاحبه مطبوعاتی داره و به نظر میاد که آقای نتانیاهو آنچه را که به بلینکن امروز در وزارت دفاع اسرائیل بیان کرده بدون آنکه نامی از ایالات متحده و بلینکن بیاره برای مردم اسرائیل دوباره بازگو کرد. او خواسته های حماس را خواسته های توهم آمیز خواند که جو بایدن همونها را بیش از حد خونده و گفت که تسلیم شدن به خواسته های حماس در نتیجه باعث آزادی گروگان ها نخواهد شد. فردا آنچه که من توجه کردم بیش از 8 بار آقای نتانیاهو از واژه نیتساخون مخت یا پیروزی کامل و مطلق استفاده کرد. او مدعی شد که این پیروزی کامل و مطلق در فاصله لمس
حبس کردن هستش و در عرض چند ماه به دست خواهد اومد. او گفت ارتش اسرائیل به خوبی پیش میره و چیزی نمانده که ما کاملا به پیروزی برسیم. این پیروزی تنها خان یونس را شامل نمیشه. او گفت که جنگجویان ما به زودی به رفح هم خواهند رسید. او همچنین گفت که در رابطه با پاسخ به حماس، در حالی که خانواده روبوده شدگان را خطاب کرد، گفت که خواسته های حماس که توهم آمیز هستش تنها با فشارهای نظامی هستش که میتونه پیش بره و تسلیم شدن در برابر خواسته های توهم آمیز حماس نه تنها منجر به آزادی نمیشه بلکه بدتر هم خواهد شد. در کنار او یکی از خبرنگاران از او پرسید که پس اینجور که شما میگویید پاسخ شما به بلینکن و حماس نبوده. او در پاسخ گفت شما هم اگر جای من بودید به این خواسته های حماس نمیگفتید. وی همچنین با اشاره به روز بعد جنگ با حماس گفت که پس از سرنگونی حماس تضمین باید بکنیم که غزه کاملا غیر نظامی خواهد شد و تنها یک نیرو وجود داره که میتونه غیر نظامی سازی در غزه رو تضمین کنه و اون تنها دولت اسرائیل هست. این بدان معنا است که اسرائیل هر کجا و هر زمان که لازم باشه در غزه عملیات میکنه. فرداد یواف گالانت هم پس از دیدارش با آنتونی بلینکن گفت که پاسخ حماس به طرح کلی معامله گروگانگیری به گونه‌ای تنظیم شده که اسرائیل باید اون را رد بکنه. یعنی حماس اون را جوری تصویب کرده، جوری گفته که میدونسته که اسرائیل اون را رد میکنه و موضع حماس باعث تداوم جنگ میشه و نیروهای اسرائیل به زودی به سایر نقاط غزه هم خواهند رفت. مرزی همه اینها در شرایطی که الان وزیر خارجه آمریکا در منطقه است، همزمان با همین کنفرانس مطبوعاتی که بابک بهش اشاره کرد با محمود عباس داشت دیدار میکرد در کرانه باختری. کجا ایستاده الان ایالات متحده و وزارت خارجه این کشور؟ بیش از هر چیز فرداد باید اینو بگم، در واقع کنفرانس مطبوعاتی که نتانیاهو تنها ساعتی بعد از خروج بلینکن از اورشلیم برگزار کرد به نوعی آب سردی بود بر امیدهای 24 ساعت گذشته که اینجا در وزارت امور خارجه آمریکا در بین دیپلمات‌ها ایجاد شده بود، مبنی بر در واقع رهبردن مذاکرات و یک دستاورد دیپلماتیک برای بلینکن بعد از 4 ماه پیاپی و سفرهای مکرری که به منطقه داشت. حتی کمی اون طرفتر در کاخ سفید هم، البته آنچه که بابک گفت بیش از حد خواندن، فکر می‌کنم احتمالاً ما طور دیگه‌ای باید ترجمه کنیم. طبق چیزی که من متوجه شدم بایدن بیش از حد در واقع مسیر روند مذاکرات رو در واقع رو به جلو خونده بود و از این بابت حتی ابراز خوشبینی کرده بود و به این معناست که عملاً در واقع تمامی دستاوردها و عملکردهایی که آنتونی بلینکن به نمایندگی از آمریکا در طول 4 ماه گذشته داشته، به نوعی با اقدامی که امروز نتانیاهو در زدن زیر مذاکره داشت به نوعی نقش بر آب شد و این مسئله باعث شده که اساساً دیپلمات‌های آمریکایی در مصاحبه‌ای که با پلیتیکو داشتن ابراز ناخرسندی بکنن از روند مدیریتی که شخص آنتونی بلینکن در روند مذاکرات داشته، چرا که این تنها موردی نیست که بلینکن موفق به کسب رضایت نظرات مقامات اسرائیلی نشده. در موارد دیگه‌ای هم که مثلا جو بایدن صراحتاً اعلام کرد ما اجازه کم شدن و قلمرو غزه را نخواهیم داد، اما نتانیاهو اعلام کرده که احتمالاً منطقه حائلی رو ایجاد میکنه که از قلمرو غزه به طور مشخص کم میکنه. یا در مورد دوم سناریوی فردای پس از جنگ که بسیار اینجا در وزارت خارجه روی اون مانور داده میشد، در این مورد هم نتانیاهو اظهارات بلینکن و خواسته های آمریکا رو رد کرده و تمامی اینها در مطبوعات آمریکا در وزارت خارجه این اشاره رو به بار آورده که اساسا شاید بلینکن ناتوان هست و حتی من دیدم در رسانه پلیتیکا اینطور ذکر شده که شاید همین آرامش و خونسردی بلینکن هست که باعث میشه مقامات اسرائیلی اونطوری که باید به خواسته های بلینکن تن ندن و حتی این سوال امروز از آنتونی بلینکن در این سفری که داشت پرسیده شد که آیا در واقع ملایمت شماست که روند مذاکرات رو ناکام گذاشته و بلینکن قطعا در پاسخ همین پاسخ رو داد که اساساً به وقتش و اگر لازم باشه سختی هم نشان خواهیم داد. اما در چهارمین روز سفر بلینکن از رام الله و اسرائیل دیدار کرد. به نظر میرسه احتمالاً امروز آخرین روز سفرش باشه، چون که تمامی 5 مقصدی که در بیانیه متیو میلر اعلام شده بود عملاً انجام شده و احتمالاً بلینکن فردا و دست خالی به واشنگتن باز خواهد گشت. ممنونم از هر دوی شما، مرضی حسینی از وزارت خارجه و بابک اسحاقی از تل‌آویو. اما با وجود رد پیشنهاد صلح و همینطور اعلام ادامه جنگ از سوی اسرائیل، آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا ساعتی پیش در دیدار با اسحاق هرتزوگ رئیس جمهوری اسرائیل تاکید کرد که رهایی گروگان‌ها همچنان اولویت داره. The hostages are foremost
گروگان‌ها در اولویت ما قرار دارند. همانطور که می‌دانید، حالا ما پاسخ حماس را به پیشنهاد مطرح شده دریافت کردیم. آمریکا و آنطور که من می‌دانم دولت اسرائیل با دقت در حال بررسی راهکارهای پیشرو هستیم. کارهای زیادی هستند که باید انجام شود. با این حال ما به شدت به این مسئله اهمیت می‌دهیم و امیدواریم که بتوانیم زمینه آزادسازی گروگان‌ها را هرچه سریعتر فراهم کنیم. بن سبتی، سخنگوی فارسی زبان دولت اسرائیل از تل‌آویو به ما پیوسته. آقای سبتی، آیا به نظرتون این طرح آتش‌بس به کلی مرده یا هنوز امیدی برای احیاش وجود داره؟ سلام به شما و بینندگان. ببینید، از یک طرف واقعا حماس یک جواب بسیار سختی داده به دولت اسرائیل، چیزی که غیر قابل قبول هست در همه طیف‌های سیاسی و حتی در ارتش و جاهای تصمیم گیرنده مختلف، چون واقعا جنگ رو نمیتونن 4 ماه و نیم متوقف کنن و بعدش دوباره به اون برگردن. این عهدی که اسرائیل با خودش کرده که حماس رو باید نابود کنه، اون رو همه قبول دارن که باید واقعا انجام بشه و 4 ماه و نیم خیلی مدت طولانی هست که جنگ رو کنار بگذارن و بخوان دوباره برگردن. پس واقعی برای اسرائیل واقعیت نداره. از طرف دیگه مسائلی هست که مثل این که میگن در 2 روز آخر میگن حدود 30 نفر از گروگان‌ها ممکنه مرده باشن و اون هزینه‌ای که در واقع اسرائیل باید برای این موضوع بده یک براش سخت میاد و در این موردها میشه گفت اسرائیل مجبور شده که پافشاری کنه که اون جواب حماس رو که در واقع خودش انگار یک جوابی داده بوده که این قرار رو و این مبادله رو به هم بزنه، پس اسرائیل نمیتونه زیر بار همچین چیزی بره و میشه گفت بعد از اون امیدواری که به وجود اومد، بله یک جوری یک ناامیدی و یک این معامله رو به پایان و سرخوردگی میره. اما یک چیز دیگه هم هست، هر وقتی که هنوز 2 طرف هنوز در حال مذاکره هستن و چونه زدن حتی میشه گفت هستن، پس یک روزنه امیدی هست، چون به طور کامل کنار نگذاشتن. پس ممکنه ما در 2 روز دیگه، میدونید در این شاید یکم آدم یاد اون قراردادهای هسته‌ای رژیم ایران میفته که خیلی وقتا کنار میرفت بعد دوباره 2 روز بعدش یک پیشنهاد جدیدی پیش اومد. پس ممکنه ما الان بعد از سرپیچی و سرسختی 2 طرف ببینیم که مثلا یک طرف جدیدی یک پیشنهاد جدیدی رو پیش بیاره. و سرنوشت گروگان‌ها الان یک نقطه بسیار پیچیده شده. چه فکر می‌کنید در مورد اون چه کار خواهد کرد دولت آقای نتانیاهو با توجه به اینکه در داخل هم فشار زیادی روش هست؟ بله، واقعا مسئله سختی به وجود اومده و از نظر طیف خود آقای نتانیاهو و طیف‌های سیاسی که در دولت هستن، اونها بیشتر طرفدار پیشبرد جنگ هستن تا اینکه گروگان‌ها رو به دست بیارن از طریق معامله. اونها میگن از طریق جنگ باید اونها رو به دست بیاریم، ولی در داخل اسرائیل مردم که خودشون یا مثلا ضربه خوردن یا اونهایی که خانواده‌های گروگان‌ها هستن، الان مثلا یک مصاحبه مطبوعاتی داشتن بعضیاشون و گفتن که اونها رو باید هر چه زودتر آزاد کنیم. این یک مسئله واقعا پیچیده‌ای شده در داخل اسرائیل و جوابش در 1-2 روز آینده هم نخواهد بود. خود آقای نتانیاهو هم بین این خانواده‌ها، طیف‌های سیاسی طرفدار خودش و آمریکا در این واقع در این وسط هست که باید هم فشارها رو از یک طرف کنار بزنه و هم بتونه یک راه حل مطلوب برای همه طرف‌ها بیاره و فشار آمریکا میشه گفت در این موردها از همه سخت‌تر هست در دولت اسرائیل. اگر این فشار به این سختی نبود که به فلسطینی‌ها امتیاز بدن، اون کمک‌ها رو بدن و غیره، ممکن بود که اسرائیل میتونست راه بهتری پیدا کنه، ولی با فشار آمریکا خیلی کارها سخت‌تر شده. ممنونم از شما. بن سبتی، سخنگوی فارسی زبان دولت اسرائیل از تل‌آویو. خب اجازه بدید برگردیم به خبر فوری که اول برنامه بهتون گفتم. رویترز به نقل از منابع امنیتی نوشته که مقامات امنیتی از شنیده شدن چند انفجار مهیب و پشت سر هم در شرق بغداد خبر داده و حمله پهپادی به خودرو و کشته شدن دست کم 1 فرمانده شبه نظامی محلی رو تایید کردند. یک منبع امنیتی گفته که 3 نفر کشته شدند و خودروی مورد هدف متعلق به نیروهای هشت شبی عراق بوده. جابر رجبی، فعال و تحلیلگر سیاسی، به ما پیوسته. آقای رجبی، چطور ارزیابی می‌کنید این انفجارها رو و کشته شدن این افراد رو در بغداد؟
درود بر شما جناب فرداد. یه توضیحی بدیم در مورد این اتفاقی که افتاده. ساعت 10:15 محلی، یعنی به وقت بغداد، یک ماشین جیپ مورد حمله قرار گرفته بوده که 3 نفر داخل اون کشته شدن. هویت ابوباقر الساعدی که اسماً مسئول روابط خارجی کتایب حزب الله بوده، ولی او در اصل مسئول روابط با جمهوری اسلامی بوده، چون روابط خارجی منظور همون جمهوری اسلامیه، و میگویند که مسئول اطلاعات کتایب حزب الله هم در داخل خودرو بوده به همراه یک مهندس که مهندس مسئول این اتفاق. بقایای موشک هم موشک هلفایر بوده که توی عکس ها مشخصه، گرچه آمریکا تا حالا بیانیه‌ای نداده، ولی از بقایای موشک گفتن که گویا این حمله آمریکا بوده. آقای فرحزاد، این نکته مهمه به دلیل اینکه مشخصه همون جوری که قبلتر صحبت کردیم آمریکا استراتژی خودش رو تغییر داده نسبت به این گروه ها. این گروه ها گرچه شاید حمله های دست گریخته‌ای کردن بعد از اتفاق دکل 22 و موضوع اردن، اما عقب نشینی بسیار مشهودی داشتن. کتایب حزب الله حتی بیانیه‌ای که داد وقتی که حمله به مقرهای اون کردن، در بیانیه خودش هم هیچ گونه تهدیدی نکرد، گویی که او میخواست خودش رو از معادله بکشه بیرون، ولی آمریکا نشون داد که نه، موضوع رو فراموش نکرده و این شاید خیلی از اتفاقات رو تغییر بده. چقدر برای کتایب حزب الله این ضربه مهم هست و چقدر تاثیر میتونه بذاره روی عملیاتی که در منطقه انجام میدن؟ آقای فرحزاد، آمریکا عموماً سراغ افراد وقتی میره که بسیار مهم باشن، یعنی عموماً پادگان‌ها رو مورد هدف قرار میده و غیره. وقتی که در مورد اون فرد مال نجبا مورد حمله قرار داد، خب خیلی اول گفتن نه اون فرد مهمی نبوده. بعدتر اکرم کعبی در مصاحبه خودش گفت او هماهنگ کننده و نفر پشتیبان حمله های به سمت آمریکایی‌ها بوده. اگر آمریکایی‌ها این کار کرده باشن، اونها بسیار هدفمند این کار کردن. اسامی که داره الان میاد، چون این خود فرد ابوباقر الساعدی فرد بسیار مهمی بوده. از اونجایی هم که تمامی سیستم‌های جمهوری اسلامی و این گروه‌ها غالباً قائم به شخصن، یعنی چه خود جمهوری اسلامی وقتی یک کسی ازشون کشته میشه سخت میتونن جایگزین کنن، چه این گروه ها وقتی یک فردی از اونها کشته میشه سخت میتونن جایگزین کنن. این یک نکته است. نکته دوم اینه که نشان میده که آمریکا هنوز در مرحله بعدی انتقام وارد نشده. ممنونم از شما جابر رجوی، فعال و تحلیلگر سیاسی. ریک اسکات، سناتور جمهوریخواه، به همکارم آرش علایی گفته به خاطر متوقف کردن حملات علیه آمریکایی‌ها در منطقه باید جلوی منابع مالی جمهوری اسلامی گرفته بشه. جان کورنین، دیگر سناتور جمهوریخواه، هم خواستار ارسال پیامی به رهبر جمهوری اسلامی مبنی بر اینکه هر گونه اقدام تهاجمی علیه مواضع آمریکا در منطقه عواقب داره شده. اول از همه تا وقتی ما منابع ایران رو ازش نگیریم هیچ اتفاقی نمیفته. اون موقع است که نمیتونن دیگه کاری کنن. اگه ما همچنان اجازه فروش نفت رو به ایران بدیم، اونا پول جمع میکنن و به حماس، حزب الله و حوثی‌ها میدن. بنابراین من از این اقدامات تلافی جویانه خوشحالم. ای کاش از قبل به اونها اطلاع نمیدادیم. فکر نمیکنم اونا به ما بگن که چه زمانی به سربازان ما شلیک میکنن و مردان و زنانمون رو میکشن. اونا این موضوع رو پیشاپیش به ما نگفتن. چرا ما باید این کارو باهاشون بکنیم؟ این آدمو عصبانی میکنه. ولی ما اونجا نیستیم و اطلاعی در مورد اینکه چه کاری داره انجام میشه دریافت نمی‌کنیم. اما در نهایت تا زمانی که ایران منابع نداشته باشه این اقدامات متوقف نمیشه. من ارزیابی از عملیات ندیدم. نگرانی من اینه که اگه شما فقط چند تا ساختمون رو منفجر کنید این اقدامات متوقف نمیشن. اما ما باید متوقفشون کنیم. ما باید یه پیام به ایران که نیروهای نیابتی زیادی مثل شبه نظامیای شیعه در عراق و سوریه، حزب الله در لبنان یا حماس داره بفرستیم. ما باید پیامی به رهبر ایران بفرستیم که حمله به شهروندان آمریکایی و کشتن اونا عواقب داره. مشکل اینه که این یه اتفاق جداگونه نیست. این کار برای دهه‌ها ادامه داشته. پیام باید این باشه که اگه شما به این اقدامات تهاجمی علیه آمریکایی‌ها ادامه بدید و آمریکایی‌ها رو بکشید، بهای سنگین پرداخت خواهید کرد. فکر می‌کنم تمرکز بر سپاه پاسداران و نیروی قدس خواهد بود که می‌دونید اصلی یا ابزار اصلی ایجاد مشکلات در خاورمیانه هستند.
همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ما. آرش، فحوای کلام هر دو اونها به نظر این هستش که اقدامات دولت بایدن رو ناکافی می‌بینن در منطقه. ببین، درسته که جمهوری خواهان به شدت انتقاد میکنن از دولت بایدن و از ابتدایی که آقای جو بایدن تصدیگری کاخ سفید هم در دست گرفت پشت سر هم بهش میگوین سیاست ایرانش اشتباه است. اما در این صحبت‌هایی هم که شما دیدید، مثلا سناتور جان کورنین داشت چند خبرنگار دیگه دور و برش بودن تا اسم ایران رو آوردن، ایشون علاقه‌مند بود صحبت کنه. یا سناتور اسکات دیگه واقعا انقدر با ایران اینترنشنال خوب صحبت کردن، ما رو میشناسن و لطف دارن. بله، از دولت بایدن انتقاد میکنند و میگویند سیاستاش ناکافی است. هنوز بعد از حدوداً 4-5 روز که گذشته است از حملات نیروهای آمریکایی به گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی، جمهوری خواهان از این انتقاد میکنند که دولت بایدن گزارشی از این حملات ارائه نداده است به کنگره. حتی سناتورها هم نمیدانند که آمریکایی‌ها کجا رو زدن، کیو کشتن، چه کار کردن، قدم بعدی چیست. یکی دو تا گزارش در این یکی دو روز خوندیم، حتی از افرادی که در خود جزء خلبان‌های نیروی هوایی آمریکا هستن به شبکه NBC گفتن قبل از اینکه بروند به یمن حتی یک بار هم آموزش ندیدن در موردی که چه اهدافی رو قراره بزنن یا چه چیزی انتظار داشته باشن. واضح است که دولت بایدن در این زمینه سردرگم هست، نمیخواد استراتژی اعلام بکند چون هنوز خودش به این نتیجه نرسیده است که استراتژیش چیست. در موارد سیاست خارجی دیگر، در مورد بحث دفاعی اسرائیل شکست خورده است دولتش. دیروز هم جمهوری خواهان سعی کردن یه بحث بودجه دفاعی برای اسرائیل که متحد آمریکاست تصویب کنن، موفق نشدن. تو خود جمهوری خواهان رأی شکست خورد، چه برسه که بخواد برسه به بقیه دولت آمریکا. در مورد اوکراین الان 6 ماه است که بودجه اوکراین مانده است، هنوز نتونستن دست بگیرن. در مورد مرزهای جنوبی به هیچ توافقی نتونستن برسن و الان کنگره و دولت آمریکا پیچیده و سردرگم نه فقط در مورد ایران، در مورد تمامی موارد سیاست خارجیه. و من به هر دو سناتورها در این زمینه فشار آوردم، ازشون پرسیدم خیلی خوب، شما از دولت بایدن انتقاد میکنید، میگید کارش اشتباهه، طرح شما چیست؟ شما که میگویید تحریم میذارید، چه میکنید برای این تحریما؟ یا اگر میگید پیامی باید فرستاده بشه برای آیت الله خامنه ای، این پیام چیست؟ و هر دو سناتور در این جوابها خواهید شنید که دور جواب چرخیدن و به طور مستقیم به من پاسخ ندادن. چیزی که میدونیم اینه که دولت بایدن اجرای تحریم‌ها رو متوقف کرده. حتی تحریم‌های قدیمی رو هم به اجرا نمیذاره، چه برسه به تحریم‌های جدید. باید جلوی منابع مالی جمهوری اسلامی رو بگیریم، اما دولت بایدن اعتقادی به این نکته نداره. من نگران این حملاتم، چون نمیدونم چه چیزی حوثی‌ها رو از بین میبره. شاید هیچ چیزی. اونا سالهاست که در یمن درگیر جنگ داخلی هستند. عربستان سعودی و امارات متحده عربی سالهاست به دنبال اونان. و حوثی‌ها ثابت کردند که خیلی متحرک و انعطاف پذیر هستند. بدیهیه که ایران همچنان به اونا سلاح میده و حالا دوباره ازشون برای تهدید تجارت در دریای سرخ و همچنین حمله به اسرائیل و آمریکا یا در منطقه استفاده میکنه. آرش علایی در کنگره آمریکا، ممنونم از گروه همبستگی ملی ایران با انتشار یک فراخوان اعلام کرده همزمان با روز 22 بهمن ماه که با برگزاری جشن‌های حکومتی در ایران همراه یک گردهمایی در شهر واشنگتن برگزار می‌کنه. این مراسم در اعتراض به تداوم اعدام‌ها در ایران و همینطور به گفته دست‌اندرکاران برنامه برای مخابره کردن صدای مخالفانیه که روز 22 بهمن ماه رو یکی از سیاه‌ترین روزهای تاریخ معاصر می‌دونن. این فراخوان در 10 ایالت آمریکا منتشر شده و از اونها خواسته شده که در شهر واشنگتن دی سی و در محل بنای یادبود جنگ جهانی دوم گرد هم بیان و به سمت کاخ سفید راهپیمایی کنند. با حضور خودمون به این حکومت و دنیا نشون میدیم که ما ایرانیان خارج از کشور همچنان از مردم داخل حمایت می‌کنیم و در تلاشیم که به سهم خودمون بازتاب صدای اونها باشیم در کشورها و رسانه‌های آزاد. سیامک آرام، تحلیلگر سیاسی و استاد دانشگاه هریسبرگ، اینجا در استودیو با ماست که اتفاقا یکی از برگزار کنندگان این برنامه هم هست. چه میخواید بکنید؟ برنامه‌تون چیه؟ پارسال اولین بار بود
چون این مسئله 20 بهمن مصرف خارجی داره برای جمهوری اسلامی که در واقع با نشون دادن جمعیت این پیام رو به دنیا مخابره بکنن که مشروعیت و مردم و حمایت رو هنوز دارن و این دومین سال هستش که در واقع در واشنگتن دی سی همزمان که اونها قرار است به در واقع جهان غرب و خارج از ایران این پیام رو مخابره بکنن، ما هم اینجا نه به جمهوری اسلامی صدای مردم داخل ایران رو در واقع اکو میکنیم. 10 تا بیش از 9 ایالت و 10 نقطه از غرب آمریکا، از ایالت واشنگتن تا نیویورک و فلوریدا و جای مختلف تحت مجموعه به اسم یافیران، اتحادیه شهرهای مستقل و فراجناحی در آمریکا در واقع فراخوان‌هایی رو دادن. بعضی این شهرها فقط فراخوان دادن که اگر در واقع مردم اون منطقه میخوان در تجمعی شرکت کنن به واشنگتن دی سی بیان و برخیشون برگزار کننده ها و اون نهادهاشون در واقع عازم هستن به سمت واشنگتن دی سی. چقدر تاثیرگذار هست واقعا؟ برای اینکه من یادمه که در جریان جنبش زن زندگی آزادی شما هر شنبه تقریبا در واشنگتن دی سی تظاهرات برگزار کردید، به خصوص اون اوایلش هم خب خیلی پرشور برگزار میشد، ولی ممکنه که از خودش بپرسه که خب نتیجه اینها چه هست؟ واقعیتش اینه که این بحث الان مدتیه که مطرحه بین گروه‌ها و جریانات مختلف. من فکر میکنم بر اساس اسناد تاریخی در مصر باستان رامسس سوم شاید اولین تظاهراتی که بهش اشاره شده که کارگران در واقع ساختن یک عمارتی به خاطر جیره و مواجبشون اعتراض کردن و ظاهرا موفقیت آمیز بوده. مشخص نیست حالا اولین تظاهرات، پروتست یا راهپیمایی کی بوده، ولی هنوز ادامه داره. همین چند روز پیش یکی از در واقع جریانات، یکی از طرفین در واقع جنگ غزه چند تا خیابونای واشنگتن رو بستن. شما هر شنبه جلوی کاخ سفید می‌بینید که ملت‌های مختلف، کشورهای مختلف اعتراضای متفاوتی رو دارن. یا همین اوکراینیا از شروع جنگ اوکراین هر روز جلوی کاخ سفید حتی شده 2-3 نفرشون حضور دارن. این تظاهرات و در واقع نمایش اعتراض، مخالفت مدنی، مقاومت مدنی در میدان، در خیابان، یه امریه که چه در کشورهای دموکراتیک چه غیر دموکراتیک هنوز هم خیابان اون عرصه‌ایه که میتونه در واقع مسیر فشار یا گفتگو بشه با در واقع حکومت‌ها. ما جنبندیمون این بوده که همچنان در عین اینکه یک جور سوگواری جمعی به خاطر جنایاتی که داخل ایران اتفاق میفته، اعلام همبستگی با مردم داخل ایران، این پیوستگی شبکه مخالفین جمهوری اسلامی که بی سابقه است نسبت به قبل از قتل مهسا ژینا امینی و همچنان فشار به دولت‌های محلی، این استمراره میتونه کمک بکنه. حرکت‌های دیگه هم میتونه مفید باشه، نافی تظاهرات نیستش. به دولت‌های محلی اشاره کردین، چقدر اصلا دولت مردان آمریکایی علاقه نشون میدن یا رسانه‌های این کشور؟ ما برای اولین بار برای این تجمع از مقامات وزارت خارجه آمریکا هم دعوت کردیم و که شرکت نمی‌کنن، اعلام کردن که تداخل برنامه وجود داره، ولی ما تقریباً هر تجمعی که داشتیم و هر کدوم که بزرگتر هم بوده به کنگره، به سناتورها، حتی شهردارا و شورای شهرهای محلی هم در واقع دعوتنامه فرستادیم، رسما دعوتشون کردیم. 1-2 بار اتفاق افتاده که مقامات شرکت کردن در تجمعات، ولی به هر حال ما داریم صدای مردم داخل ایران نه به جمهوری اسلامی رو اکو میدیم و در واقع علیه یه استیت و یه دولت دیگه داریم موضع میگیریم. این دشوار هست برای مقامات که شرکت کنن، اگرچه در کشورهای دیگه این اتفاق افتاده. در آمریکا مشخصه، برای همین که وضعیت منطقه رو می‌بینیم، جنگ و بحران منطقه خاورمیانه رو می‌بینیم و موضع‌گیری آمریکا نسبت به مسائل مختلف، کمک‌های مالی که جمهوری اسلامی می‌کنه، سیاست کلان آمریکا تا حالا این نبوده که در این تجمعات یا اساساً به صورت عینی و عملی از اعتراضات مردم داخل ایران حمایت بکنن. ممنونم از شما سیامک آرام، تحلیلگر سیاسی و استاد دانشگاه اینجا در استودیو با ما. مایکروسافت میگه که جمهوری اسلامی بعد از حملات 7 اکتبر حماس با استفاده از فناوری‌های پیشرفته از جمله هوش مصنوعی و هماهنگ کردن گروه‌های هکریش، کارزار گسترده‌ای از حملات سایبری و عملیات نفوذ علیه اسرائیل و شماری از کشورهای دیگه به راه انداخته. مایکروسافت درباره فعالیت گروه‌های هکری ایران بعد از حمله 7 اکتبر نوشته: حملات اولیه بی‌نظم، ناهماهنگ بودند و تهران بیشتر به دنبال بزرگنمایی حملات بود تا تاثیرگذاری اون، اما به تدریج و با افزایش
افزایش تعداد گروه‌های هکری ایران این عملیات هماهنگ‌تر و حملات تاثیرگذارتر و روش‌ها پیشرفته‌تر شدند. در یک مورد حدود 2 ماه پیش هکرهای مرتبط با جمهوری اسلامی با حمله به برخی سرویس‌های پخش تلویزیونی از جمله در امارات متحده عربی از مجری تولید شده با هوش مصنوعی استفاده و اخبار جعلی پخش کردند. سحر تحویلی، پژوهشگر در حوزه فناوری اطلاعات و هوش مصنوعی از استکهلم با ماست. خانم تحویلی، به نظر میاد که اونقدر کارآمد بودن که حتی مایکروسافت رو هم به واکنش برانگیخته. خب در واقع مایکروسافت داره در مورد گزارشی صحبت میکنه، در مورد پروژه‌ای صحبت میکنه که 2 تا نهاد امنیتی، وزارت اطلاعات و اطلاعات سپاه، از 7 اکتبر شروع کردن، اجرا کردن و هنوز هم ادامه داره. در واقع در گزارش مایکروسافت به این اشاره میشه که این پروژه در 3 فاز اصلی به شکل موازی با هم اجرا شده. یک قسمت که الان شما هم اشاره کردین، پخش کردن اخبار گمراه کننده هست، یعنی استفاده از اطلاعاتی که واقعی هست، داستان‌هایی که واقعا اتفاق افتاده ولی نه توسط جمهوری اسلامی بوده و نه به الان ربط داره. مثلا قطع شدن برق یک پایگاه چند سال پیش اتفاق افتاده، اینها این خبر رو در آوردن و بعد یک گروه سایبری طراحی کردن و این رو به عنوان حمله به این پایگاه انتشار دادن در فضای مجازی. در قسمت فاز دوم که فاز میدانی، حالا شاید میتونیم ازش نام ببریم، استفاده از روش‌های هوش مصنوعی هست برای طراحی این سناریوهای سایبری و امنیتی. ببینید در تمام گزارش‌هایی که تا به حال اومده، وقتی که بحث هک کردن یک جا توسط جمهوری اسلامی هست، اطلاعات شخصی افراد بسیار چیزی بوده که مطلوب اونها بوده. قبلا هم در موردش گفتیم، داشتن یک بانک اطلاعاتی از اطلاعات شخصی افراد، از اتفاقهایی که حالا در کشورهای مختلف افتاده، به اینها کمک کرده که این سناریوهای سایبری و امنیتی رو جوری طراحی کنن که برای همه باورپذیر باشه. مثلا گروه سایبری به اسم سربازان سلیمان که اصلا ممکنه وجود خارجی نداشته باشن، اینها به وجود آوردن، در فضای مجازی معرفی کردن، حتی در پلتفرم‌های رسمی در داخل کشور در ایران پخش شده و بعد ادعا کردن که دوربین‌های مداربسته یک پایگاه هوایی در اسرائیل رو هک کردن و عکساش هم نشون دادن. ولی تحقیقات مایکروسافت داره نشون میده که اون عکس‌ها در واقع یک متعلق به یک خیابون در شمال تل‌آویو پس از اون ربطی به اون پایگاه نداره. و این نشون میده که چطوری حالا با داشتن یک بانک اطلاعاتی قوی، متاسفانه در طول چند سال گذشته که جمع آوری کردن و روش‌های هوش مصنوعی، حالا میتونن سناریوهایی رو طراحی کنن که هیچ وقت اتفاق نیفتاده اما بهشون کمک میکنه که به هر حال هم افکار عمومی رو منحرف بکنن و هم قطبی سازی به وجود بیارن. حالا در این تصویر بزرگتر، این یکی از نگرانی‌ها اتفاقا در مورد این توسعه افسار گسیخته، اگه بشه توصیفش کرد، در هوش مصنوعی بوده که خیلی از بازیگران رو، از جمله بازیگران حکومتی مثل به خصوص حکومت‌های متخاصم مثل جمهوری اسلامی و کره شمالی رو با ابزارهای جدیدی مجهز میکنه که میتونه بسیار خطرناک باشه در مواردی. درسته، ولی اون طرف دیگرش هم این هستش که می‌بینین به همون سرعت هم تشخیص داده میشه که این اخبار جعلی هستن. از خود روش‌های هوش مصنوعی استفاده میشه، مثلا از دیپ فیک هایی که استفاده میکنن برای اینکه یک ویدیوی جعلی درست بکنن. بهترین و سریع‌ترین راهی که میشه تشخیص داد این ویدیو جعلی هست استفاده از خود هوش مصنوعی هست، برای اینکه میتونه ببینه آیا اصلا همچین اتفاقی در دنیا افتاده، آیا اصلا همچین شخصیتی وجود داره و بعد این میسمچی که حالا مثلا بین حرکت سر و بدن وجود داره در یک ویدیویی که ساخته هوش مصنوعی هست، خب به شکل دقیق‌تری توسط خود هوش مصنوعی میتونه تشخیص داده بشه. شما سحر تحویلی، پژوهشگر در حوزه فناوری اطلاعات و هوش مصنوعی از استکهلم، سوئد. رئیس سازمان حفاظت محیط زیست درباره موانع احیای دریاچه ارومیه گفته کشت یونجه حدود تا 34% کل آب حوزه آبریز دریاچه ارومیه رو مصرف میکنه. به گفته او کشت چغندر قند، باغ‌های سیب و ویلاها سهم زیادی از حقابه دریاچه رو از بین میبرند. اخیراً سازمان محیط زیست درباره حفر چاه‌های غیرمجاز هم در حوزه دریاچه ارومیه برای تفریح و تفنن هشدار داده و گفته این موضوع میتونه برای حیات این دریاچه نیمه جان خطرناک باشه. خبرگزاری فارس چندی پیش گزارشی منتشر کرد از صدها هزار تن سیبی که روی دست باغداران آذربایجان غربی میمونه و فاسد میشه، اما برای تولیدش حجم عظیمی از آب دریاچه ارومیه مصرف میشه. اساس محاسبات مؤسسه تحقیقات آب ایران، برای تولید 1 میلیون تن سیب، یعنی همون مقداری که تو سردخونه ها در حال فساده، باید سالانه 270 میلیون متر مکعب آب به سمت باغات بره. با این حجم از آب میشه طی 10 سال دریاچه ارومیه رو احیا کرد.
مهدی کتابچی، مشاور پروژه‌های آب در دولت ایالتی مریلند، اینجا در استودیو با ماست. آقای کتابچی، همین الان که تصاویر ماهواره‌ای این دریاچه ارومیه را آدم نگاه می‌کنه، چیز زیادی دیگه واقعا ازش باقی نمونده. این مصرف‌های این چنینی دیگه چه بلایی میتونه بر سر دریاچه بیاره؟ ممنون دعوت شما جناب فرهزاد. خب ما الان تو فصل زمستان هستیم، تبخیر کمتره، خب بارش بیشتره، خب ما برف هم داشتیم اخیراً در مقایسه با خب تابستان که بالای 95% خشکی کامل رسیده بودیم. خب یه وضع تقریبا یه مقدار پایدارتری شده، ولی دریاچه ارومیه تقریبا شده یک تالاب فصلی، یعنی یک زمانهایی آب دارد بالاخص قسمت شمالیش و یک زمانهای کاملا میتواند خوش باشد. خب تاثیرات متقابلی میتونه مختلفی میتونه داشته باشه. خب یه بخشش خب ما همه میدونیم ریزگرد هاست، ریزگردایی که میتونه بسیاری از مردم منطقه رو تحت تاثیر قرار بده. من خاطرم هست رئیس سابق سازمان محیط زیست که بار گفته بود که جناب کلانتری گفته بود که خب ما اگر این روند ادامه پیدا بکنه باید 1 تریلیون دلار هزینه بکنیم برای اینکه مردمان حوزه دریاچه ارومیه رو منتقل بکنیم به جای دیگه به خاطر ریزگردها در طول سالیان مختلف. حالا شما تصور بکنید کشوری که دست کم 1 تریلیون دلار برای جنگ ایران و عراق متحمل هزینه شده، دست کم 1 الی 2 تریلیون دلار بر اساس منابع مختلف برای مسئله هسته‌ایش متحمل هزینه شده. آیا میتواند، سوال مهم اینجا، آیا میتواند دست کم 1 تریلیون دلار دیگه هم برای چنین موضوع بزرگی هزینه بکنید؟ سوالای مهمیه که نه تنها به حال حاضر برمیگرده، حالا ما بحث‌های مختلف محیط زیستی، کشاورزی، اقتصادی میذاریم کنار، به آینده می‌خوایم نگاه بکنیم. نه تنها به حال حاضر برمیگرده، حتی برای اونهایی که می‌خوان برای فردای ایران یا حتی برای فردای نظام هم یک سری تمهیداتی داشته باشن، به اون هم برمیگرده. شما سیاست خارجی رو شاید بتونید یک شب تغییر بدهید، مسائل اجتماعی شاید بتونید مثلا در طول 1 سال تغییر بدهید، ولی مسائل آبی مشکلاتی میراثواری که برای ما میرسه متاسفانه تا سالها میتونه، تا دهه‌ها حتی میتونه برای ما باقی بمونه. آیا به نظرتون به جای رسیدیم که دیگه نقطه بازگشت نداره یا هنوز راه حلی وجود داره برای دریاچه ارومیه؟ یک سوال، من نمیگم 1 میلیون دلاری، یک سوال 1 تریلیون دلاری میتونه باشه این سوال. خب راه حل ها میتونه مشخص باشه. ما دست کم بخوام بخش بندی بکنم میتونیم 4 راه حل براش دست کم در نظر بگیریم. یکی اینکه شغل های دریاچه ارومیه رو خب ما برای اینه که مشکل اصلی اینه که خب ما سد زدیم، استخراج بی‌رویه منابع آبی داشتیم برای خب کشاورزی، برای اقتصاد اون منطقه. راه حل اول اینه که کشاورزی اونجا رو با صنعت جایگزین بکنیم. راه حل دوم اینه که با توریسم و اکوتوریسم. راه حل سوم اینه که کشاورزی بهینه داشته باشیم و راه حل چهارم اینه که خب در یک سناریوی فرضی اصلا کشاورزی رو تعطیل بکنیم، به کشاورزان پول بدهیم، یا ترکیبی از این 4 تا. خب با توجه به شرایط حال حاضر، با توجه به اقتصادی که اون منطقه داره، با توجه به سیاست‌گذاری کلی که در کشور هست، آیا ما می‌توانیم به این سمت برویم؟ یعنی سوال بسیار مهمیه. به نظر من دست کم در حال حاضر خیر. مهمتر از اونم حتی اینه که ما در حال حاضر یک سری مشکلات در چینش سازمانی هم داریم. یعنی ما وزارت نیرو داریم که باید آب بده به دریاچه ارومیه. خب سازمان محیط زیست رو هم داریم که مسئول احیای دریاچه ارومیه هست. حالا در چینش سازمانی جمهوری اسلامی به چه صورت است؟ وزارت نیرو مسئول تأمین آب، مسئول و نظارت بر امور آبی و پاسخگو هم نیست. از سمت دیگه سازمان محیط زیست باید پاسخگو باشه اما اختیاراتی نداره. یعنی ما وسط علاوه بر مشکلات سیاست گذاری، مشکلات تضاد منافع هم بین متاسفانه ارگان‌های مختلف داره. یعنی وقتی مسائل مختلفو که داره هم دیگه میذاریم، چشم انداز متاسفانه چشم انداز خیلی مثبتی نیست. این راهکارهایی هم که پیشنهاد کردین در فضای فعلی که به نظر نمیاد شدنی باشه، چه دادن پول به کشاورزان، چه توقف کشاورزی، چه توسعه صنعت توریسم، خب اینا خیلی دشوار به نظر میاد. آیا با توجه به اینها باید دریاچه ارومیه رو یک دریاچه تمام شده به حساب بیاریم؟ یعنی چند سال دیگه فقط در تاریخ در موردش خواهیم خوند؟ سوال خیلی خوبیه. خب در قدم اول ما باید ببینیم یک سری پروپاگانداها رو از بین ببریم. پروپاگاندای اول اینه که آیا تغییرات اقلیمی مقصر دریاچه ارومیه بوده است یا خیر، که مسلماً خیر. آیا ما برف دزدی داشتیم در اونجا؟ مسلماً خیر. آیا ریزگردهایی که در حوزه دریاچه ارومیه هست صدمه نخواهد زد به دریاچه ارومیه؟ مسلماً خواهد زد. این 3 تا پروپاگاندای بزرگیه که متاسفانه دامن زده شده بهش در طول سالیان مختلف، دست کم در طول 2 الی 3 سال اخیر. خب مردمان اون منطقه، سوال مسئله بزرگتر اینه که مردمان اون منطقه کشاورزیشون به
و اقتصادشون به دریاچه ارومیه و سرشاخه‌های دریاچه ارومیه وابسته است. ما اگر بخوایم دید بلند مدت‌تر داشته باشیم باید کشاورزی رو کاهش بدهیم. حالا اگر کشاورزی رو کاهش بدهیم با شغل مردمان منطقه چیکار بکنیم؟ یعنی ما دوچار یک مشکل اصطلاحاً تو در توی شدیم که هر جایی رو دست بزنیم در نهایت مشکل از یه جای دیگه ممکنه بزنه بالا. یعنی مشکلیه که در نهایت به سر سیاست‌گذاری کلی برمیگرده و ما باید بتونیم در راستای اون 4 نکته که خدمتتون عرض کردم یک سری از سکتورهای دیگه هم رو بتونیم فعال بکنیم، مثل سیاست خارجی، مثل اقتصاد، مثل توریسم، مثل مسائل اجتماعی، که بتونیم مسائل آبی رو این وسط احتمالاً بتونیم در واقع جبران بکنیم. ممنونم از شما. مهدی کتابچی، مشاور پروژه‌های آب در دولت ایالتی مریلند اینجا در استودیو. ممنون از شما. اداره هوانوردی فدرال آمریکا FAA میگه بازرسی‌ها روی هواپیماهای 737 مکس شرکت بوئینگ نشون میده که مشکلات در سیستم کنترل کیفیت بوئینگ غیر قابل قبول و نیازمند بررسی‌های دقیق بیشتریه. پیشتر شرکت هواپیماسازی بوئینگ اعلام کرده بود که مشکلات جدیدی در هواپیماهای 737 مکسش شناسایی کرده. 4 هفته پیش به خاطر کنده شدن یک در اضطراری در یکی از هواپیماهای بوئینگ خلبان مجبور به فرود اضطراری شد. این حادثه باعث شده اداره هوانوردی فدرال برنامه‌های بوئینگ رو برای افزایش تولید هواپیماهای مکس به طور نامحدود متوقف کنه. تعدادی از مسافران این پرواز علیه این شرکت شکایت کردند و هزاران مسافر پروازشون رو لغو کردند. از زمان حادثه خطوط هوایی آلاسکا سهام بوئینگ تا پایان هفته گذشته حدود 16% کاهش پیدا کرده. رئیس اداره هوانوردی فدرال در یک کمیته در کنگره در مورد چگونگی روند نظارت بر بوئینگ گفت که این سازمان اطمینان حاصل میکنه شرکت بوئینگ برای هر گونه نارسایی یا خودداری از همکاری مسئول شناخته بشه. ما بازرسی از شیوه‌های تولید و کنترل کیفیت بوئینگ رو شروع کردیم. به بوئینگ اطلاع دادیم که سازمان هوانوردی هیچ گونه گسترش تولید هواپیمای مکس تا زمانی که ما از کنترل کیفیت راضی نباشیم رو منع کرده. در آینده ما بازرسی‌های بیشتری از تولید و کنترل کیفیت از نزدیک خواهیم داشت. همچنین بررسی می‌کنیم که آژانس چطور می‌تونه دسترسی بیشتری به داده‌ها داشته باشه و با ذی‌نفعان برای جمع‌آوری و تجزیه تحلیل داده‌ها در سراسر سیستم حمل و نقل هوایی ما همکاری این داده ها برای شناسایی و کاهش خطرات ایمنی خیلی مهمه. من قصد دارم با رهبران ارشد خطوط هوایی آمریکا در مورد اشتراک گذاری اطلاعات شفافتر و بهبود سیستم های ایمنی گفتگو کنم. حادثه 5 ژانویه واقعا 2 موضوع رو برای ما مطرح کرد. یکی اینکه این هواپیما چه مشکلی داره و دوم اینکه چه اتفاقی برای خط تولید در بوئینگ افتاده. بنابراین باید سطح بالایی از نظارت داشته باشیم. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت، با مساق معماریان، رسوایی‌ها برای بوئینگ یکی بعد از دیگری هست، چه در سطح مشتریانش. از خطوط هوایی آلاسکا بگیرید که این در ناگهان در وسط هوا کنده شد، تا الان می‌بینیم که رئیس خطوط هوایی امارات که یکی از مهمترین مشتریان بوئینگ هست گفته یک تیم مهندسی میفرستن که نظارت بکنن بر تولید بوئینگ، تا سیاستگزاران اینجا در داخل واشنگتن دی سی که میگن کافی نیست اقداماتی که بوئینگ داره انجام میده. چقدر این رسوایی میتونه شکننده باشه برای این شرکت؟ رسوایی بسیار بزرگی هست به خاطر اینکه اتفاقی که در هواپیمای آلاسکا افتاد بعد از 2 حادثه بسیار مهم بود که درش صدها نفر کشته شدن در سال 2018، در اکتبر سال 2018 و در مارس 2019 350 نفر در اندونزی و اثیوپی کشته شدن در هواپیمایی که به هر حال به مقاصد سفر می‌کردن و خود همین یک فشار زیادی رو به شرکت بوئینگ آورد که ده‌ها و صدها فروند از هواپیمای خودش رو بازرسی بکنه. بسیاری از این هواپیما مجبور شدن که زمینگیر بشن تا اینکه بررسی‌ها انجام بشه. شکایتایی که ازشون شد باعث شد که در سالهای مختلف صدها میلیون دلار پول پرداخت بکنن به مشتریان بوئینگ، از جمله در سال 2023 400 میلیون دلار و در سال 2022 1 میلیارد دلار در واقع پول هزینه کردن. و در مجموع وقتی نگاه می‌کنیم به هزینه‌های جنبی نگه داشتن زمینگیر کردن این هواپیماها و هزینه‌های بررسی و دوباره مراقبت و نمیدونم این تنظیمات جدیدی که ایجاد میشه، در مجموع میگن که تا حدود 20 میلیارد
دلار ضرر خورده. بنابراین هزینه‌های بسیار زیادی رو متحمل شده. علاوه بر اون آبروی شرکت بوئینگ هم در معرض خطر هست و بسیاری از رؤسای شرکت‌های هوایی، خطوط هوایی به طور واضح دارن در خصوص این که اساسا ممکن است که در آینده از بوئینگ خرید نکنن صحبت میکنن. در آمریکا خطوط هوایی یونایتد به حکایت بزرگترین خطوط هوایی آمریکا هستش، رئیسش گفته که مثلا ما داریم ممکن تجدید نظر کنیم در این خصوص و در مجموع میشه گفتش که به هر حال برای بوئینگ بسیار هزینه زیادی خواهد داشت. اینکه چقدر بتونه که تاب و تحمل بیاره، به هر حال شرکت بسیار بزرگی است که در حوزه‌های مختلف تولیدات زیادی داره، ولی باید دید که این تا چه حد میتونه که برگشت داشته باشه به خط تولید، با توجه به اینکه اداره هوانوردی فدرال آمریکا هم جلوگیری داره میکنه از اینکه بخواد که شرکت بوئینگ توسعه بده تولید خودش رو. قبلا گفته بودن که ما در الان 38 در سال هواپیمای 737 تولید می‌کنیم، بعد می‌خواستن این افزایش بدن به 42 تا بعد به 45 تا. گفتن بعد دست نگه داریم تا اینکه این مشکلاتی که داریم برطرف بشه. برای مصرف کننده نهایی و برای خطوط هوایی هم شرایط خیلی سختی اینطور نیست، برای اینکه مثلا شرکت‌های تولید خودرو نیست که به راحتی بشه جایگزین کرد. دو بازیگر اصلی وجود دارن، ایرباس و بوئینگ. حالا درست شرکت‌های دیگری مثل بمباردیر اینها هم هستن، ولی اکثر خطوط هوایی بالاخره از این دو شرکت دارن خریداری میکنن و جایگزین کردن هواپیماها حتی اگر فقط 737 ها رو بخوایم حساب بکنیم هم کار راحتی نیست. همینطور است. واقعا تن و بدن کسانی که سوار این بوئینگ‌های 737 میشن میلرزه. الان روی 777 هم دارن یه سری به هر حال سختگیری میکنن با توجه به اینکه میگن که اگر یک سیستم ساختاری وجود داره در شرکت بوئینگ، ممکن استش که هواپیمای دیگه، خطوط تولید دیگر هم از خودش متاثر کرده باشه. برای مصرف کننده خب کار سختی هستش که به هر حال یعنی تصمیم سختی هستش که بخواد انتخاب بکنه، به خاطر اینکه شما وقتی که بلیط هواپیما می‌خرین تا لحظه‌ای که سوار هواپیما میشین نمیدونین که این هواپیما که سوار میشین بوئینگ هست، ایرباس هست یا مال شرکت‌های کوچک تولیدی. ولی در آمریکا عموما عمدتاً این هواپیماها خطوط هواپیما آمریکا بوئینگ هستن و خب قطعاً نگاه مردم دشوار، یعنی مردم نگاه بدبینانه‌ای بهش خواهند کرد. همونطور که شما اشاره کردین سهام بوئینگ در بازار بورس پایین اومده، چشمگیری پایین اومده که سهام قوی بوده در بازار بورس و در مجموع هنوز مشخص نیستش که میزان خسارت‌هایی که خواهد زد این نظارت‌های جدید، این دخالتی که داره سیستم تنظیمات فدرال انجام میده، این چقدر هزینه برای بوئینگ خواهد داشت. و رئیس شرکت بوئینگ اساساً از این که بیاد یک فورکست بده، یک چشمانداز مالی ارائه کنه برای سال آینده خودداری کرده، به خاطر اینکه هزینه‌هایی که مترتب هست بر زمینگیر کردن این هواپیمای خودشون یا اینکه ایجاد تغییرات یا لحاظ کردن به هر حال این مراقبتایی که از این خطوط تولیدشون خواهد شد، این هنوز هیچ برآوردی ندارن و نمیدونن که تا چقدر براشون هزینه‌زا خواهد بود. از این جهت میشه گفتش که به هر حال با یک سراشیبی خیلی تندی در طی ماه گذشته شرکت بوئینگ که همچنان داشت آسیب می‌خورد از اون حادثه‌های سال 2018 و 2019 با این حادثه هواپیمای آلاسکا هم الان در یک وضعیت بسیار بحرانی هست و برای همین هم هستش که کنگره آمریکا، برای هستش که نهاد مرتبط با هوانوردی آمریکا به طور خیلی جدی دارن روی مسئله نظارت میکنن و نمیخوان که اعتماد مردم نسبت به این مسئله، به این موضوع مهم که مسئله مرگ و زندگی افراد در میان هست، میخوان که مطمئن شن که بوئینگ کار درستی رو انجام میده. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت. نیکی هیلی نامزد جمهوری‌خواه با وجود نداشتن رقیب در انتخابات مقدماتی ایالت نوادا شکست خورد. خانم هیلی آرای کمتری نسبت به گزینه هیچ یک از این نامزدها دریافت کرد. فرماندار جمهوری‌خواه نوادا که حامی ترامپ پیشتر اعلام کرده بود در این رأیگیری به گزینه هیچ یک از کاندیداها رأی میده. خانم هیلی پیشتر گفته بود که در گردهمایی حزبی روز پنجشنبه به خاطر اینکه با تقلب به نفع ترامپ برگزار میشه شرکت نمیکنه. ستاد انتخاباتی نیکی هیلی با توجه به اینکه ایالت کارولینای جنوبی زادگاه خانم هیلیه و سابقا فرماندار این ایالت هم بوده، بر پیروزی در انتخابات مقدماتی این ایالت که کمتر از 2 هفته دیگه برگزار میشه تمرکز داره. من قبلا 2 بار به دونالد ترامپ رای دادم. افتخار هم می‌کردم که تو دولت اون به آمریکا خدمت کردم. اما هرج و مرج همیشه همراه ترامپه. همه شما اون رو میشناسید، درسته؟ همیشه از آشوب استقبال میکنه. اما ما نمیتونیم کشوری به هم ریخته و جهانی در آتش باشیم و 4 سال دیگه همین هرج و مرج رو پشت سر بذاریم و ازش جون سالم به در ببریم.
شایان سمیعی کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ماست. یه ذره خب رسوایی دیگه، به اینکه اسم آقای ترامپ روی برگه ها نبود، به هیچ یک از این نامزدها هم به باز کسی در یک ایالت مهمی مثل نوادا خب خیلی تصویر جالبی نیست برای خانم هیلی. با درود به شما و مردم عزیز ایران. بله، اتفاقا در برنامه دیروز شما که دوست عزیزم آرش جان غفوری تشریف داشت و به خوبی توضیح دادیم مسئله رو، مسئله‌ای که در انتخابات مقدماتی نوادا به وجود آمده اصلا خودش یک سردرگمی رو برای مردم ایجاد میکنه که ما کدوم روز بایستی بریم به کی بایستی رأی بدیم، یه جا رأی بدیم به یکی دیگه نمیتونیم رأی بدیم. اما فرای همه اینها این اشتباه محاسباتی تیم خانم هیلی بود که اگر بررسی بهتری میکردن و میدونستن که فرماندار اون ایالت اومده گفته من به جلسه پنجشنبه میرم و به آقای ترامپ رأی میدم، پس یعنی نشان میده که حداقل مردم چون اونهایی که در انتخابات مقدماتی رأی میدن دو آتیشه حزبی هستن و افراد میانه رویی نیستن و شما که میدونی روند داره به کدوم سو پیش میره، بایستی این رو بهتر مدیریت میکردن و اصلا گفتن من در یک همچین چیزی شرکت نخواهم کرد. حالا که این اتفاق افتاده، یک مسئله ای رو به وجود میاره که آیا ایشون در ایالت که زادگاه خودش هست، کارولینای جنوبی، میتونه اونجا با موفقیتی جلوتر بره یا خیر؟ ببینید، در گذشته ما در تاریخ که برگردیم، ایالت کارولینای جنوبی هر کسی که میرفت اونجا میخواست در رقابت‌های انتخاباتی شرکت بکنه، بهش میگفتن در مورد مالیات ها چه کاری میخوای انجام بدی، در مورد کم کردن و کوتاه کردن و محدود کردن نقش دولت فدرال چه اقداماتی میخوای انجام بدی و چجوری از نیروهای مسلح و ارتش امریکا که پایگاه های عمده ای رو اونجا داشتن حمایت میکنی. در حال حاضر فرماندار سابق اونجا که یک بعدها هم به نماینده مجلس امریکا شد، ایشون میگفت الان در اونجا از مردم فقط میپرسن در مورد مسئله ترامپ تو کجای داستان قرار داری. خانم هیلی این مسئله رو هنوز نتونسته جواب بده که با مسئله‌ای به نام ترامپ چجوری کنار بیاد. حالا نوادا رو میتونست بگه که بالاخره از اول هم فرماندارش طرفدار ترامپ بود، شانس زیادی هم نداشت، ولی کارولینای جنوبی دیگه خیلی براش کلیدی است، به خصوص اینکه هم خودش از اونجاست هم فرماندارش بوده. آیا فکر میکنید اون دیگه مرحله آخر برای قمار خانم هیلی خواهد بود که اگر کارولینای جنوبی رو نبره از انتخابات بره کنار؟ من فکر میکنم که خیر. من فکر میکنم خانم نیکی هیلی تا زمانی که اون حامیان مالی خودش رو پشت سر داره و اونها هم کسانی هستند که نگران لغزشی از طرف آقای ترامپ یا دادگاهی هایی هست که ترامپ در اونها گرفتار هست که میبینن اگر روند اون دادگاهی ها به سمت و سویی بره که برای فردی که میخواد نماینده حزب بشه مشکل آفرین بشه، حداقل خانم هیلی رو به عنوان یک نیروی زاپاس نگه دارن. چرا این رو عرض میکنم؟ چون آقای ترامپ در حال حاضر داره فشار میاره که رئیس حزب جمهوری خواه هم از مقام خودش استعفا بده و بره کنار، کسی که خود آقای ترامپ به این مقام رسونده بود. یعنی چی؟ یعنی اینه که چینش سیاسی در حزب جمهوری خواه داره به یک سمت و سوی دیگری میره، ولی اون تشویق کننده ها و حامیان مالی خانم هیلی هستند که در حال حاضر تصمیم گیرنده هستند. راه برای ایشون بسیار دشوار خواهد شد اگر کارولینای جنوبی رو ببازه و در مسئله دادگاهی های آقای ترامپ هم هیچ روندی به نفع اینه که بخواد ترامپ بیشتر گرفتاری براش ایجاد بشه پیش نیاد. اینها همه مسائلی هست که در پشت صحنه وجود داره و ما دیدیم که در چند هفته گذشته خانم هیلی از یک کجدار و مریض رفتار کردن با ترامپ آمده به حمله مستقیم ولی دو جانبه، هم به بایدن میزنه هم
به ترامپ میزنه که میگه آیا ما واقعا دلمون میخواد که 2 مرد 70 و 80 ساله رو در رقابت انتخاباتی داشته باشیم یا یک فرد توانمند دیگری رو. پس میبینیم که خانم هیلی داره کوشش میکنه که بخواد به مردم نشون بده که یک آلترناتیو دیگری وجود داره، ولی مردم در حال حاضر اونقدر علاقه‌مندی به خصوص در حزب جمهوری‌خواه به آقای ترامپ دارن که فعلا گوششون به بقیه حرفا بدهکار نیست. خودتون کوتاه اشاره کردید به حامیان مالی. بالاخره انتخابات ریاست جمهوری در آمریکا گره خورده به حامیان مالی. برای اونها چقدر فکر می‌کنید ادامه مسیر معقول خواهد بود اگر خانم هیلی در کارولینای جنوبی هم توفیق نداشته باشه؟ من فکر میکنم که بستگی داره، یعنی صبر میکنن میکشونن ماجرا رو تا سه‌شنبه بزرگ یا همون 5 مارس اگر اشتباه نکنم تاریخش باشه، که تا اون موقع، برای اینکه اون موقع تقریبا 11 تا ایالت هست که رأیگیری درشون اتفاق میفته. اگر خانم هیلی هیچ یک از اونها رو هم نتونه برنده بشه، اون موقع خواهد بود که دیگه حامیان مالی هم میگن که جلوی ضرر هر وقت بگیریم منفعته و فعلا کناره‌گیری میکنیم برای یک دوره دیگری و ای بسا که آقای ترامپ موفق بشه که آقای بایدن رو شکست بده و بعد در اون زمینه هم که خب اون چیزی که علاقمند هستن بهش رسیدن. یعنی برای حامیان مالی در حقیقت دو جانبه دارن بازی میکنن، هم میگن ما میتونیم از خانم هیلی حمایت بکنیم تا زمانی که ترامپ بلغزه، اگر ترامپ نلغزید و دیدیم همین روند داره ادامه پیدا میکنه، ای بسا که ترامپ بتونه پیروز هم بشه. به ترامپ اشاره کردید، خیلی کوتاه اگر بفرمایید ادامه این رقابت درون حزبی آیا به نظرتون به نفع ترامپ خواهد بود یا به ضررش؟ به هیچ وجه به ضرر ایشون نخواهد بود، برای اینکه ایشون میتونه هنوز یک فردی که باقی مانده رو بکوبه و تمام حزب جمهوری خواه رو بیشتر به سمت خودش جذب بکنه و بگه به مردم، بگه ببینید این یک چیزیه که اجتناب ناپذیره و من نماینده این حزب هستم. حالا هر کی میخواد زودتر سوار این اتوبوس من بشه بیاد بالا، اگر نه بازنده امر اون هست و این که با رقم‌های بالا اینها رو شکست بده براش فقط در موفقیت نوامبر بیشتر رقم خواهد. ممنونم از شما شاهین سمی، کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ما. و ممنونم از شما که ما رو تا این بخش از برنامه 24 همراهی کردید. این بخش رو با تصاویری زنده از نشست خبری آنتونی بلینکن در تل‌آویو به پایان میبریم.